سلام، من حامدم و اینجا اکسترکتلیه. توی این کانال قراره با یه نگاه علمی فاکتورهای مختلفی که روی دماوریمون توی روش‌های مختلف دماوری مؤثرن رو بررسی بکنیم و تاثیر هر کدوم از این عوامل رو روی خروجی نهایی قهوه‌مون بسنجیم. اگر شما هم یک قهوه دوست و گیک واقعی دنیای قهوه هستین، توی این کانال با من همراه باشین. پیشخیساندن یا بلومینگ و سپس پورینگ یا همون ریزش آب دو مرحله اصلی از روش دماوری پوروور توی هر کدوم از دم افزارهای مختلفی که برای پوروور طراحی شدن هستن. فاکتورهای خیلی زیادی روی هر کدوم از این مراحل تاثیر گذارن. خود دوز قهوه ابتدایی ما، درجه آسیاب ما، نسبت دماوری که میخوایم استفاده کنیم، دمای آبی که برای دماوری ما استفاده میکنیم، پترن های مختلفی که برای ریزش آب استفاده میشن و حالا هر کدوم از اون نسبت هایی که برای تقسیم بین پورینگ و بلومینگ استفاده میشن نکات خیلی زیادی دارن که خب میتونن هر کدومشون موضوع بحث یک ویدیو دیگه باشن. ولی اینجا قراره راجع به یک مسئله‌ای صحبت بکنیم که کمتر توی روش پوروور از اون صحبت میشه و اون ارتفاع ریزش آب روی بستر قهوه هستش. حالا شاید سوال مهمی اینجا باشه که چرا ارتفاع ریزش آب روی بستر قهوه مهمه؟ وقتی ما آب رو روی بستر قهوه توی مراحل پورینگ میریزیم یا به اصطلاح پور میکنیم، این جریان آبی که ما استفاده میکنیم باعث ایجاد یک آژیتیشن توی بستر قهوه توی دم افزار ما میشه و این مقدار آژیتیشن یک نسبت بهینه‌ای داره، یک مقدار بهینه‌ای داره که ارتباط تنگاتنگی با ارتفاع ریزش آب روی بستر قهوه داره. شاید براتون جالب باشه که بدونید منشأ علمی موضوع امروز فیزیک سیالاته و اولین بار مهندسان موتور جت برای بهینه‌سازی احتراق سوخت توی سیستم موتورهاشون ازش استفاده کردن. کتری ها یا کتل همون ابزاری هستند که ما برای ریزش آب بر روی بستر قهوه از اونها استفاده میکنیم. انواع مختلفی از کتل ها وجود دارن، ولی چیزی که ما بیشتر باشون سر و کار داریم، کتل‌هایی که بیشتر باشون سر و کار داریم، کتل‌های گوسنک یا گردنقاضی هستند که احتمالاً میدونین یک گردن بسیار باریک یا خروجی بسیار باریکی برای آب دارن. البته این رو هم بگم که توی برندهای مختلف این خروجی هم قطر خروجی هم شکل خروجی متفاوتن که میتونن تاثیر مثبت و منفی روی خروجی آب از دهان کتل داشته باشن. آب همون ماده‌ایه که دماوری قهوه توسط اون انجام میشه. اگر یک نگاه ریزتر و جزئی تری به ساختار مولکولی آب داشته باشیم، آب یک مولکول قطبیه، به این شکل که متشکل از دو اتم هیدروژن و یک اتم اکسیژنه که اینها با پیوند کوالانسی به همدیگه متصل شدن. ولی اتصال اینها به نحویه که قسمتی که اتم اکسیژن در اونجا حضور داره به نسبت بار منفی میگیره و قسمت هایی که اتم های هیدروژن تو اون حضور دارن به نسبت بار مثبت میگیره. این حضور بارهای مثبت و بارهای منفی توی شبکه‌ای از مولکول‌های آب باعث ایجاد یک نیروی بین مولکولی بین مولکول‌های آب میشه که به اصطلاح ما به این نیروی کوهیژن یا چسبندگی بین مولکولی میگیم. نیروی کوهیژن در واقع همون عاملیه که سرفیس تنشن یا کش سطحی رو ایجاد میکنه. خب بیاین یه نگاهی بکنیم به رفتار آب بعد خارج شدن از دهانی کتل. بعد از خارج شدن جریان آب از دهانی کتل به علت وجود نیروهای کوهیژن بین مولکول‌های آب یک ساختار کاملا منسجم و حالت لوله‌ای داره که به این فاز از جریان آب ما فاز لومینار میگیم. با نزدیک شدن مولکول‌های آب و جریان آب به سطح زمین و در واقع نزدیک شدن به بستر قهوه، نیروهایی جز نیروی کوهیژن روی مولکول‌های آب مؤثرن. نیروی گرانشی و انرژی جنبشی که توی این مولکول‌ها ایجاد میشه باعث میشه که این نیروی کوهیژن تا حدی تضعیف بشه و در نهایت این ساختار کاملا منسجم تا حدی از هم بپاشه و آب رفته رفته یه حالت توربولنت به خودش میگیره.
هر چقدر که دوباره جریان آب به بستر قهوه نزدیکتر میشه و ارتفاع اون کاهش پیدا میکنه، این نیروهای خارجی تأثیر بیشتری روی مولکولهای آب میذارن و در نهایت ساختار توربولنت هم از هم میشکنه و از هم میپاشه و ما یک ساختار قطره‌ای دراپلت خواهیم داشت. پس اگر بخوایم خلاصه بکنیم، بعد از خروج جریان آب از دهانه کتل، اول ما یک ساختار لومینار داریم با تاثیر عوامل خارجی روی مولکول‌های آب و تضعیف نیروی کوهیژن. این ساختار لومینار به یک ساختار توربولنت تبدیل میشه که خب این ساختار توربولنت هم هر چقدر که جلوتر میره نیروهای بیشتری روش موثرن و در نهایت ما یک ساختار قطره قطره خواهیم داشت. به فاصله ای که جریان لومینار در نهایت به یک جریان قطره قطره تبدیل میشه، بریک لنگث یا طول شکست گفته میشه. در واقع مجموع جریان لومینار و جریان توربولنت تا اون لحظه ای که به یک حالت قطره قطره تبدیل میشه، بریک لنگث یا طول شکست ما رو تشکیل میده. عوامل مختلفی روی طول شکست یا بریک لنگث تاثیر گذارن. دو عامل اصلی شکل خروجی دهانه کتل و فلو ریت یا سرعت ریزش آب هست. در مورد شکل خروجی دهانه کتل صحبت کردیم. هر چقدر شکل منسجم‌تر و منظم‌تری داشته باشه، طول شکست افزایش پیدا میکنه، چون جریان ما به یک حالت لومینار اول خارج میشه و این جریان لومینار در ابتدا نیروی خارجی زیادی از طرف دهانه کتل بهش وارد نمیشه. ولی هر چقدر این شکل نامنظمی داشته باشه یا احیانا پستی و بلندی یا هر چیز دیگه یک مانعی جلوی جریان آب وجود داشته باشه، این طول شکست کمتر میشه و این جریان لومینار و در نهایت توربولنت ما کاهش پیدا میکنه. عامل بعدی که روی بریک لنگث تاثیر گذاره فلو ریت یا سرعت جریان ریزش آب. الگویی که بریک لنگث با فلو ریت میسازه یک الگوی ابتدا افزایشی و سپس کاهشیه یا به اصطلاح کرشندو دکرشندو. به این معنیه که وقتی جریان ما خیلی کمه، ابتدا همونطور که احتمالا خودتون دیدین یک جریان قطره قطره رو داریم، با افزایش فلو ریت و نرخ جریان یک جریان لومینار شکل میگیره، ولی هر چقدر این نرخ جریان از یک حدی بیشتر بشه، دوباره این ساختار لومینار کوتاه‌تر و در نهایت تبدیل به توربولنت و خیلی زود دوباره به حالت دراپلت تبدیل میشه. البته تفاوت‌های بین دو سر این طیف هست، ولی چیزی که برای ما مهمه اینه که اگر جریان ما از یک حدی بیشتر باشه، دوباره بریک لنگث ما کمتر میشه. برگردیم به سوال اصلیمون. سوالمون این بود که ارتفاع ریزش آب توی مراحل پورینگ روش‌های پوروور چقدر باشه که تا ما بتونیم ایدئال و بهینه دماوری رو داشته باشیم. همونطوری که گفتیم ارتفاع ریزش عامل خیلی مهمیه که روی ایجاد آژیتیشن توی بستر قهوه ما موثره. با بررسی مختلفی که انجام شده که لینکش رو من توی دسکریپشن این ویدیو گذاشتم، اگر ارتفاع ریزش آب یک مقدار کمتر از طول شکست یا بریک لنگث اون جریان آبی هستش که ما استفاده میکنیم، بهینه میزان آژیتیشن توی بستر قهوه ایجاد میشه. البته دقت کنید حد اکثر میزان آژیتیشن توی بستر قهوه وقتیه که ما جریان آب رو از ارتفاع پایینتر و البته در یک فلو ریت ثابت ایجاد بکنیم و تو اون حالت بیشتر میزان آژیتیشن ایجاد میشه. ولی خب ما لزوما نیاز به بیشتر میزان آژیتیشن هم نداریم و یک مقدار اپتیموم و بهینه‌ای برای میزان آژیتیشن نیاز داریم که در واقع با ارتفاعی از ریزش ایجاد میشه که یک مقدار کمتر از بریک لنگث یا طول شکست ما. خب ممنون از اینکه توی این ویدیو همراه من بودین. توی این ویدیو راجع به یک نکته‌ای صحبت کردیم که کمتر توی محافلی که راجع به دماوری قهوه صحبت میشه. توی این ویدیو دیدیم که یک نکته بسیار ساده که ارتفاع ریزش آب روی بستر قهوه است میتونه چقدر روی خروجی بستر قهوه ما مؤثر باشه. ممنون میشم این ویدیو رو برای بقیه دوستانتون که علاقه‌مند به نکات و روش‌های مختلف دماوری قهوه هستن ارسال بکنید. اگر نظری راجع به این موضوعی که امروز صحبت کردیم دارین یا راجع به کتل ها یا هر موضوع دیگه‌ای که راجع به دماوری هست، میتونی نظرتون رو زیر این پست بذارین. من همه نظراتتون رو میخونم و بهشون پاسخ میدم. خیلی ممنون از شما. تا بعد.